درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک مینی موتیف جذاب و زیبای دیگه. مینی موتیف پروانه هستش، بسیار مناسب برای پتوی نوزاد که میتونید توی رنگ‌های متفاوت اون رو ببافید یا کنارش یک موتیف گل ساده هم داشته باشید و یک درمیون اونها رو انتخاب کنید و کنار هم قرار بدید و یک پتو نوزاد بسیار زیبا داشته باشید. اندازه این موتیفمون یک موتیف مربع 8 سانتی متری است که من اون رو با قلاب شماره 2.5 و کاموای آکریل بافت زدم. مرسی از توجهتون و از اینکه با من همراه هستید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون ابتدا یک گره سر قلاب میزنیم و 1 2 3 4 5 زنجیره دستمون رو زنجیره پنجم میذاریم و ادامه میدیم. 6 7 8 9 زنجیره. 4 تا زنجیره اول رو رها میکنم، میام روی زنجیره پنجم همون جایی که دستم رو گذاشتم و یک پایه دوبل میبافم و همونجا 3 بار نخ سر قلاب، یک پایه سوبل، 1 2 3 و 4. تو 4 مرحله اون رو بافتم. 1 2 3 زنجیره میزنم، میام روی زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، روی زنجیره بعدی 3 بار نخ سر قلاب، روی زنجیره بعدی یک پای سوبل رو میبافم. 1 2 3 و 4. تو 4 مرحله بافتم. حالا 4 بار نخ سر قلاب، 1 2 3 4، یه نخم که از قبل داشتم، میام همونجا اون رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. تو 5 مرحله 1 2 3 4 بار نخ سر قلاب، همونجا یک بار دیگه توی 5 مرحله اون رو بافت میزنم به این صورت و 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا نخ این پایین رو میام میگیرم و با یک بست اون رو به یک پیکوت تبدیل میکنم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم، میام همون کنار این پایه هایی که بافتیم توی همین فضا یک پایه بست میزنم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و 3 زنجیره دستم روی زنجیره ششم، 1 2 3 زنجیره هم میزنم. این 3 زنجیره رها میشه، روی همون زنجیره ششم میام یک پایه بست میزنم و یک پیکوت اینجا تشکیل میدم. 1 2 3 4 بار نخ رو قلابم میگیرم، میام روی زنجیره بعدی اون رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 4 بار نخ سر قلاب، همون فضا یک بار دیگه اون رو تکرار میکنم و بافت میزنم. 1 2 3 4 و 5. توی 5 مرحله اون رو بافتم. 1 2 3 بار نخ سر قلاب میگیرم و همون فضا اون رو بافت میزنم. 1 2 3 و 4. توی 4 مرحله 1 2 3 4 زنجیره میزنم، همونجا میام یک پایه کوتاه میبافم. این میشه تا به اینجای بافتمون، بالهای پروانمون در واقع هست و ادامه میدم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میام روی زنجیره بعدی 1 2 3 بار نخ سر قلاب، روی زنجیره بعد یک پایه سوبل میبافم به این صورت. 1 2 3
و 4 تو 4 مرحله. همونجا 2 بار نخسر قلاب، یک پایه دوبل میبافم به این صورت و 1 2 3 4 زنجیره میزنم و همونجا یک پایه بست میزنم به این صورت. میام یک پایه بست هم روی ابتدای بافتمون این قسمت یک پایه بست هم اینجا میزنم. صورتی میشه شکل پروانه بافتمون و اینجا دیگه نخم رو میام قطعش میکنم. به این صورت و نخ رو میبرم پشت بافتم، از لابلای نخ ها اون رو رد میکنم، شکل پروانه بافتم و این نخ ها رو تمیزکاریش رو انجام میدم. خب برای اینکه موتیفمون رو این پروانه رو به موتیف مربع تبدیل کنیم، روی کار سمت ما هست. میایم پایین بافتمون، روی این 4 تا زنجیره‌ای که اینجا داشتیم، زنجیره 4مش میایم نخمون رو وصلش میکنیم و یک پایه بلند میبافیم یا 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلندمون. زنجیره بعدی رو یک پایه بلند میبافم، یعنی من 2 تا پایه بلند بافتم. 1 2 3 بار نخسر قلاب میگیرم، میام بین این 2 تا بال پروانم و اینجا این فضا اون رو بافت میزنم. 1 2 3 و 4 توی 4 مرحله اون رو بافتم. یک زنجیره میزنم، 1 2 3 بار نخسر قلاب، دوباره همونجا یک بار دیگه میبافم. این یکی از گوشه های بافتم رو به این صورت من شکل دادم و در ادامه این 4 تا زنجیره‌ای که اینجا داریم 1 2 3 روی زنجیره سوم یک پایه بلند، زنجیره 4م یک پایه بلند شد، 2 تا پایه بلند بافتم. حالا میام روی پایه بعد گندمی رو کامل میگیرم، یک پایه بلند اینجا میبافم. عذر میخوام، اینجا باید لوپ پشتی رو فقط بگیریم. لوپ پشتی رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، همونجا تکرارش میکنم، یک پایه بلند دیگه گوشه بعدی بافتم هست و میام روی پایه بعدی لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه بلند هم اینجا میبافم. روی زنجیره ها، زنجیره اول یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، 1 2 3 3 بار نخسر قلاب میگیرم، دوباره میام روی پایه کوتاهی که اینجا بافتم 3 بار نخ رو میبافم. توی 4 مرحله یک زنجیره میزنم و در ادامه این زنجیره ها رو رها میکنم، میام روی پایه گندمی رو کامل میگیرم، یک پایه بلند میبافم، پایه بعد هم یک پایه بلند و پایه بعدی هم یک پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم، پیکوت رو رها میکنم، میام روی زنجیره زیر پیکوت یک پایه کوتاه میبافم. زنجیره بعدی یک پایه اجازه بدید، زنجیره بعدی یک پایه بلند میبافم و 1 2 3 بار نخسر قلاب میگیرم، میام روی این قسمت این 3 بار رو میبافم، 1 2 3 و 4 یک زنجیره میزنم، 3 بار نخسر قلاب، دوباره همونجا میبافم به این صورت. روی این زنجیره هایی که حالا اینجا داریم
1 2 3 زنجیره سوم رو میگیرم و اینجا یک پایه بلند میبافم. زنجیره بعدی یک پایه بلند، زیر پیکوت یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 زنجیره پیکوت رو رها میکنم. پایه بعدی گندمی کامل گرفته میشه، یک پایه بلند میبافم. بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، 3 پایه بلند بافتم، یک زنجیره میزنم، 3 بار نخسر قلاب میگیرم و میام روی این پایه کوتاه اون رو میبافم. 1 2 3 و 4. یک زنجیره میزنم و میام روی زنجیره ها، زنجیره سوم یک پایه بلند میبافم، بعدی یک پایه بلند میبافم. پایه بعد میشه گوشه بعدی کارم، یک پایه بلند، 3 زنجیره همونجا، یک پایه بلند میبافم به این صورت و میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجم و به این شکل پروانم رو تبدیل به یک کوچولو تبدیل به مربع شد. برای ادامه بافتم 1 2 3 زنجیره میزنم، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. در فضای زنجیره بین سوبل ها یک پایه بلند، روی پایه سوبل و پایه بلند ها هر کدوم یک پایه بلند میبافم تا برسم به قسمت گوشه بافتم. به فضای زنجیره گوشه که رسیدم 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند رو تکرارش میکنم و ادامه میدم. از روی اولین پایه روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، روی پایه سوبلم یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند و به این صورت اون رو ادامه میدم تا به گوشه بعدی بافتم برسم. در فضای زنجیره بعدی یعنی فضای گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند میبافم و به این صورت ادامه میدم. ببینید من 2 تا گوشه بافتم رو کامل کردم و به این صورت اون رو ادامه میدم. در آخر رج بعد از اینکه پایه آخر رو بافتم میام نخم رو اینجا قطعش میکنم و روی پایه اول، این 3 تا زنجیره است، میام روی پایه بلند اول رجم یک پایه به این صورت بست میزنم در واقع که بافت تمیزتری داشته باشیم. قبلا توی بافت‌های قبلی هم به همین صورت بافت زدیم و گندمی کامل هست که وقتی میخواین اتصال موتیف ها رو بدید کارتون راحت تر باشه به این صورت. و موتیفمون رو، موتیف پروانه بسیار زیبامون رو به این صورت ما بافت زدیم. خب در ادامه کار میخوام این موتیف مربع، اون هم مینی موتیف هست، رو با هم بافت بزنیم که کنار هم دیگه بخوایم موتیف ها رو قرار بدیم و یک پتوی زیبا داشته باشیم. میایم برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنید به هر روشی که میبافید و در حلقه شروع به بافت میکنم. 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. نخ حلقه رو میکشیم. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و بست میزنیم روی اولین
پای کوتاهی که بافته بودیم. به این صورت و یک زنجیره میزنم، نخم رو اینجا میام قطعش میکنم. بعدی رنگی که قرار هست شکل گلمون رو ببافیم، من اینجا الان دارم با سفید میبافم، اینجا هم با سفید بافتم. حالا هر رنگی که خودتون دوست دارید. از روی یکی از این پایه ها میایم نخمون رو وصلش میکنیم و 2 زنجیره میزنیم. 1 2 زنجیره به عنوان 2. اولین پایه بلند نیمه و همونجا 3 پایه بلند نیمه میبافم. 1 2 و 3 که با این 2 تا زنجیره شد 4 تا. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه میبافم. 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی تکرارش میکنم با 4 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم و به این صورت همه رو یکی میکنم، 1 2 زنجیره میزنم و میام روی بقیه پایه ها هم تکرار میکنم. در نهایت 8 تا خوشه دارم، 8 تا فضای 2 زنجیره ای. به این صورت 8 تا خوشه رو که بافتم، 2 زنجیره آخر رو زدم، میام بست میزنم روی اولین زنجیره، حالا میشه یا خود خوشه، اولین خوشه و نخمون رو اینجا کاتش میکنیم و با رنگ بعدی که قرار هست رنگ زمینه بافتمون باشه ادامه میدیم. حالا من این نخها رو پشت بافت تمیزکاریشون رو انجام میدم. خب در ادامه بافت با رنگ بعدی وارد میشم، از یکی از فضاهای زنجیره ایمون وارد میشیم و نخ میگیریم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. به این صورت میام وارد فضای زنجیره بعدی میشم، 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره برای فاصله، همونجا 3 پایه بلند میبافم و گوشه اول بافتم رو شکل میدم. فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم، فضای بعد میشه گوشه بعدی، پس باید 3 پایه بلند، 2 و 3 2 زنجیره برای فاصله، همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. فضای بعدی 3 پایه بلند و الگو رو تکرارش میکنم. 1 2 و 3. خب به این صورت این الگو رو تکرار میکنم. ببینید 2 تا گوشه بافتم رو بافتم، گوشه اینجا میشه گوشه بعدی بافتم، کامل میکنیم تا به انتها برسیم. در آخر رج بست میزنیم به 3مین زنجیره شروع رجمون به این صورت. حالا در ادامه بافتمون اگه بخواید موتیف مادر بزرگ رو به این صورت داشته باشید میتونید ادامه بدید، ولی من چون میخوام که موتیفم درست شکل موتیف پروانم در بیاد، پس به این صورت ادامه میدم که همینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، روی پایه بعد یک پایه بلند و تکرار تا به گوشه بافتم برسم اون رو تکرارش میکنم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. در فضای زنجیره گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره و 2 پایه بلند میبافم. 1 و 2 و از روی اولین پایه شروع میکنم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم و الگو رو به همین ترتیب ادامه میدم. به هر تعدادی که دوست داشته باشید میتونید ببافید و یک پتوی نوزاد فوق‌العاده داشته باشید توی رنگ بندی های متفاوت. فضای گوشه دوباره تکرارش میکنم. 2 پایه بلند،
2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند و به همین صورت الگو رو کامل میکنیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش مینی موتیف های ما. کار فوق العاده جذاب و زیبایی است. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون بیاد. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.